Is anybody see? Orada öyle.
رضا بزنش. منو ول کن. رضا نظر فرار کنه. جناب بیا بلند جناب بیا جناب پاشه بوان پاشه داری بوانی پاشه پاشه بوان پاشه بوان سیف بگیره. بوانیزی بوانش بوانش اینو یه باز بیا دستش هم ببر. زیر دست من نیتر بیا خسر دست بلندو با برابی همیشه برابی بلند شدی. خب نیتر آرزا. نیتر. دستشو سیف ببر. سیفته دستی سیفت چپشل سیشه سیام چه نورد بنه نورد بنه نورد بنه دستشو ببر. نورد بنه ها بلندو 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 زندگی میچرخه این تاست یه روز حکم میخونه یه روز التماس یه روز التماس یا نه درست کن کفش سن سید کفش کفش سن سید سر چه بیا نورد بنه نورد بنه دارم بیا دیگه بیا دیگه کفش سن نورد بنه
لذا باید تو بوندیش بنده ببندش به همین سنگه. فراری کنی ها؟ نه این پاهاش خونی شده دیگه فکر نکنم بتونه پاشم یه زخم بی پاشم زخم بی ها تسیخه بجونیو ها حرف حسابت سنه حرف حسابت سنه بستت اون روز بستت نبود اون همه منو تا تقار بردی هرچی و احترامی نی ولی ایمان بی احترامی کنی کارت همینه کاری جزیو سید دونونی شرف رسیم سید با خوبی و بندت او سری واز کردم به دست پلیز نزار بدم ولی خود انگاری دوست نوری انگاری یه تیم پوزته من گفتم همون روز بذار ببرنش انگاری یه شری من پوزته اگر میذاشی ببرش حالا این داستانو نداشت حالا تا آخر عمرت هی بدو دنبالش هی با بند ببندش هی بازم باز کنه خودش اینه باید جمع‌آوری کنی یه جا خب اونا خواستن جمع‌آوری کنن تو اونا خودت جمع‌آوری نذاشتی نکردن جمع‌آوری خواهی کردن اونا هم موقع اگه میذاشتی دوتاشونو باید ببرن اینه یه چیز زنده بیلی شد جمع‌آوری شو کنی تا بیان یه جا اینو بردارم وارد انا چه اینا مرتی از این چند وقت خواستم باشو مدارا کنم ولی قبول نمیشه اینا که انسان نیستن که بفهمن اونا تا آخر عمرشون باید همینطوری معلومه چی گروه اینا فرار کردن ستن بشی کمرت بخونه یا بخواب دیگه کمرت بخونه یا کمرت بخون کمرت بخون بیاری بشی حال نارم اصلا آه کلیم دردی کنه حسابی مده به خاطر تو بحثم و رادیون یه صدای یا جهسون بارون بی دست در دستت چرا پس زخمه دستم این آمد وای دیگه پوستش کنده شده بذار من تو اینم آب بره بشین دیگه نره نزدیک میشی بیا یکم بیا دستتو بشور بشور یکم میتونم آخ خوبه میسوسه ایست بیا خودتش نیموردم بیارش باید برن تیبت چیه بیا دستتو با این ببند فعلا ترم بسیم از درد سر باش دستتو صاف کن خوبه این سیگار ریه من نابود چه او سیگار ریه سیم نداشت کمتر خب سیگار بکش دیگه این همه سیگار که کشیدم
اینجا آفتاب نخوره. آره تابونه. آب میخوای بخوری؟ نه. ای رضا داره کیفو میبره. رضا برد وسیله ها رو. من نمیتونم حسیبیت چی داشتی؟ آه؟ آسان بود. نه. وای برد لباسامو چیکار کنم الان؟ اساس چی بودن؟ لباس بود از خونه آورده بودن. نمیتونی بری؟ نه من نمیتونم اصلا چیکار کنم الان؟ من که نمیتونم برم دنبالش، زورم به این نمیرسه. نمیتونم ولش کن. من هم نمیتونم این ریم درد میکنه. خب جاشونو بلدی که بری بیاری؟ ها ایرم زلد مرا ایرم یارمش یه هیچ زانیره قصه شما خد لباس سی بیا پیرانش سی بیان. آره لباس وسیله بودن از خونه آورده بودن. ها لباسه چه قرار بگی خامرم بیارمشون؟ آره چیکار کنیم؟ بخوای تو یواش یواش این زاده رو برو تا من برم دنبالش. آرزا به ساعت تنها نه ول کن فعلا با این وضعی که تو داری بری. و لباس ها قرار بود لباس بیاریم فردا پس فردا اشکایی نداره. باید ببخشی تو را من درد سر این راهی هم که تو همیشه میای و از اون راه باید بالایی میمیدی. این راه درست میون بره ولی خب میرا چون کمتر اذیت میشدم اومدم نمیدونستم این بازم اینطوری میاد. بلند شو باید تا هوا بسیار بلند و یه میترم برای بلند و پیرن منو برده بیا. آقا خانم بگیرش نیفته. خسته شدی بگو تا بشین. بخور یکم آب بخور. بسیار برونه موبار برونه دیگه خارج بود. بلش کنم اونجا تو راه افتاده. فردا که خواستی بری وسیله منو بگیری اونم بردار. دستت درد نکنه؟ دستم هیچی کلیه من اصلا نفسم نمیاد باید. دکتر بیارم؟ من دکتر بیارم؟ خیلی هم راه اومدم میره سنگ راه اومدم میرسم قراره بیای. البته یه صدایی شنیدم که اومدم از اینه باید یه جا برای اینجا که مورد که این بارا معلوم نیست صدایی وسط میگه. حالا بازم خدا رو شکر کن که همون لباسات برد خودت نبرده باشه. اصلا زبون آدم متوجه نمیشه هر چقدر باشه اگه بزنی سنگاری نمیشه.
Osman. Buraya yetişiyorsun. Yetişiyorsun bir an. Yetebiliriz. وای منم اصلا نمیتونم جلومو ببینم Neresi? چشم همینطوری خاک بوشه بودم چی بود پریدش بازشو خوب؟ نمیتونم خیلی هم سرخ شده. آره اصلا چی یعنی؟ خاک رفت تو چشم خاک ریخته شد؟ خب الان دیگه نمیدونم خیلی سرخه یعنی سرخه. خودم احساس میکنم خیلی فکر ورم کنم کرد عفونت کرد. اصلا ورم هم کرد. خب چیکار کنی؟ نمیدونم وسیله چیزی هم نیاوردم که بریزم تو چشم باید یه قطره چیزی بریزی تو چشه. باید یه دویدری بریزیش. چه یوری خمیسه به جای این تیخه میرن انت بچه برای یه دویدری برده بیا. سی عفونت چه شده؟ فکر دکتر میاد اینجا؟ دویدر باید مجبوره چاره نی. یا تو باید بری تو شهر اگه میخوای بری تو شهر خب برو من نمیتونم همراهت بیام اگه هم میدونی تا دکتری بعد بیاریم همین اینطوری هم با این حال روز تو از من بدتر از تو با این حال روز نمیتونی بری تو شهر باید وایسی یا یه جایی بری توی یه سایه استراحت کنی تا این دکتر برداره بیاره الان میرم دنبال دکتر با این حال روزی چه داری؟ بریم فعلا پایین با آب بشورم چشممو